برخی منابع خبری اعلام کردند مهدی محمودیان روزنامه‌نگار که در زندان مشکل جسمی پیدا کرده با دستبند و پابند به بیمارستان امام خمینی تهران برده شده است. آقای محمودیان از فعالان حقوق بشر است که بعد از وقایع انتخابات در کمیته اطلاع رسانی جبهه مشارکت اقدام به جمع‌آوری مدارک تخلفات بازداشتگاه کهریزک کرد. 8 ماه از بازداشت او می‌گذرد و همکارم آرش سیگاچی در گفتگو با خانم فاطمه الوندی مادر مهدی محمودیان آخرین وضعیت فرزندش رو جویا شده. شرایط روحیش که خب نظر روحی خیلی با دوستاش که میان بیرون تعریف میکنن میگن که روحیش خیلی خوب، این بمب روحیه است، نظر روحی خیلی خوبه. حالا نظر جسمانی خیلی زرد و سیاه شده، زرد شده، وقتی به اون شادابی یا به اصطلاح به اون خنده روحی اصلا خیلی پلاسیده پژمرده شده، خیلی سیاه شده به خاطر همین تنفسش. مشکل ایشون در زندان الان چیه؟ مشکل جسمی دارن؟ از درد سینه شکایت داره، دیگه درد سینه خیلی زیاده. بعد دکتر متخصص ریه اومده گفته که این یه جور ریه به کلی عفونت گرفته. آیا در زندان امکانی برای بررسی و رسیدگی به وضعیت پزشکی ایشون نیست؟ نه نیست، دکتر خودشون که مثلا انتخاب خودشون و زیر نظر خودشون اومده دکتر دیگه که مثلا قابل قبول ما باشه، نه هیچی نیومده ببینه. از وضعیت حقوقی ایشون چه اطلاعی دارید شما؟ پرونده‌اش چیزی در دست ندارن که مثلا این بسیار ایشون متهم باشه به این جور. فقط جرمش هم این حقیقت گفتنه و بعدش هم که ما هرچی پیگیری میکنیم جواب ما نمیدن. اصلا میگن که هیچ کاری ما نمیتونیم بکنیم. فعلا باید بمونه تا مثلا تنبیه بشن. آیا جلسه برای دادگاهیشون برگزار شده؟ دو جلسه برگزار شده. جلسه سوم میشم که چهارم اردیبهشت بوده، که چهارم اردیبهشت هم که آقای مقصر رفتن کربلا افتاده برای 11 اردیبهشت. انتظار شما به عنوان یک مادر که نگران حال فرزندتونین از مسئولان قضایی چیه؟ اول که انتظارم از مسئولان قضایی اینه که یه مقدار بیشتر به فکر مردم باشن، یه مقدار بیشتر دست بچه های جوان ها رو بگیرن. فقط تنها بچه من نیست، امثال بچه من خیلی زیادن. به فکر بچه ها و فکر جوان ها باشن. تا کی میخوان با این وضع ادامه بدن؟ تا کی میخوان بگیرن ببندن، در زندان ها رو پرخوری، زندان ها رو پرخورن، خانواده رو سرگردون کنن؟ انتظار دارم به این برنامه، به این وضع بی سر و سامان و به این وضع هرج و مرجی پایان بدن. نقطه برای بیان کردن گفتن چونی که فقط میخوام یه جواب، یه سوالی بکنم که جوابشو بگیرم ازشون که آیا چرا موقع گرفتن، موقع اومدن بردن بچه های مردم گروهی هستن، همه دست یکی میکنن میان بچه های مردم خانواده رو در به در میکنن، بچه ها رو میگیرن و هم دارن میرن، ولی موقعی که مشکل پیش میاد، مریض هستن، درد دارن، درمان دارن، مشکل مالی دارن، مشکل خانوادگی دارن یا مشکل مریضی دارن، هیچ کی جوابگو نیست. جواب ما رو، مشکل ما رو کی باید حل کنه؟ من شخصا خودم به تنهایی پیش تمام این مسئولین تو قوه قضاییه و دادگستری و دادگاه رفتم، هیچ که پاسخگوی منی که جواب منو بده. میگم بابا پس کی مسئول مشکل منه؟ میگن برو پیش این، میگه پیش اون، میگه برو پیش اون، میگن اصلا با سیاسی ها ما کاری نداریم. میگم اینو سیاسی ها رو مگه شما نیومدین بردین؟ شما اومدین با زور بچه ما رو، شوهرای ما رو، دخترای ما رو، پسرای ما رو از خونه بردین بیرون. چرا موقع بردن مسئول بودین ببرین، ولی موقع مشکل داشتن، موقعی که گرفتار هستین، هیچ کی جوابگوی ما نباید باشه.